راه شب چون مهر عالم تاب زد، گریه من بر رخ گل آب زد. اشک من از چشم نرگس خواب شست، سبزه از هنگامه ام بیدار رست. باغبان زور کلامم آزمود، مصرعی کارید و شمشیری درود. در چمن جز دانه ای اشکم نکشت، تار افغانم به پوده باغ رشت. زر ام مهر منیر آن من است، صد سحر اندر گریبان من است. خاک من روشن تر از جام جم است، محرم از نازادهای عالم است. فکرمان آهو سر فتراک بست، کف هنوز از نیستی بیرون نجست. سبز نارایید زیب گلشنم، گل به شاخ اندر نهان در دامنم. محفل رامشگری بر هم زدم، زخم بر تار رگ عالم زدم. بس که عود فطرتم نادر نواست، هم نشین از نغمه ام ناآشناست. در جهان خورشید نازاییده ام، رسم و آیین فلک نادیده ام. رم ندیده انجم از تابم هنوز، هست ناآشفته سیمابم هنوز. بحر از رغز زیایم بی نصیب، کوه از رنگ حنایم بی نصیب. خوگر من نیست چشم هست و بود، لرز بر تن خیزم از بیم نمود. بامم از خاور رسید و شب شکست، شبنم نو بر گل عالم نشست. انتظار صبح خیزان می کشم، ای خوشا زرتشتیان آتشم. نغمه ام از زخم بی پرواستم، من نوای شاعر فرداستم. عصر من داننده اسرار نیست، یوسف من بهر این بازار نیست. ناامیدستم ز یاران قدیم، تور من سوزد که می آید گلیم. غلزم یاران چو شبنم بی خروش، شبنم من مثل یم طوفان بدون هوش. نغمه من از جهانی دیگر است، این جرس را کاروانی دیگر است. ای بسا شاعر که بعد از مرگ زاد، چشم خود بربست و چشم ما گشاد. رخت باز از نیستی بیرون کشید، چون گل از خاک مزار خود دمید. کاروان ها گرچه زین صحرا گذشت، مثل گام ناقه کم غوغا گذشت. عاشقم فریاد ایمان من است، شور حشر از پیش خیزان من است. نغمه ام زندازه تار است بیش، من نترسم از شکست عود خویش.
قطره از سیلاب من بیگانه به، غلزم از آشوب او دیوانه به. در نمی گنجد به جو عمان من، بحرها باید پی طوفان من. غنچه کز بالیدگی گلشن نشد، در خور ابر بهار من نشد. برقها خوابیده در جان من است، کوه و صحرا باب جولان من است. پنجه کن با بحر مر صحراستی، برق من در گیر اگر سیناستی. چشمه ایوان براتم کرده آن، محرم راز حیاتم کرده آن. ذره از سوز نوایم زنده گشت، برکشود و کرمک تابنده گشت. هیچ کس رازی که من گویم نگفت، همچه فکر من درمانی نسفت. سر عیش جاودان خواهی بیا، هم زمین هم آسمون خواهی بیا. پیر گردون با من این اسرار گفت، از ندیمان رازها نتوان نهفت. راه شب چون مهر عالم تاب زد، گریه من بر رخ گل آب زد. راه شب چون مهر عالم تاب